به صورت کلا 3 تا راه برای اضافه کردن متن رو تصویر هست تو پریمیر. خب روش اول اینه که شما میاد این علامت تکست رو میزنید. درود بر شما، به کانال ویدیو منش خوش اومدید. ما تو این کانال هر چیزی که مربوط به ساخت ویدیو هست، از فیلم برداری گرفته تا نورپردازی و تدوین و صداگذاری و جلوه‌های ویژه رو به شما آموزش میدیم و به مرور آموزشامون بیشتر و بیشتر میشه. خب در ادامه آموزش قبل از اینکه بخوایم کلیپی رو تدوین کنیم یا کاری رو بسازیم، خب بهتره که برنامه رو خوب بلد باشیم و قسمت‌های مختلفش رو بشناسیم. حالا یکی از اون قسمت‌هایی که می‌خوایم خیلی باش کار کنیم و قطعاً بهش خیلی نیاز پیدا می‌کنید متن رو می‌خوایم به تصویرمون اضافه کنیم. به صورت کلا 3 تا راه برای اضافه کردن متن رو تصویر هست تو پریمیر. خب روش اول اینه که شما میاد این علامت تکست رو میزنید، یه جایی از تصویرتون حالا به صورت اولیه کلیک میکنید، میبینید که یه لایه براش ایجاد شد. معمولا میاد بالاترین لایه خالی رو اونجا در نظر میگیره که این گرافیکتون رو بسازه. پیش‌ورزش هم میزان دیوریشنی که براش در نظر میگیره همون دیوریشنی که داخل تنظیماتتون هست که من 5 ثانیه در نظر گرفتم و اون بر حسب فریم ریتی که الان دارم 4.23 نوشته که همون 5 ثانیه میشه. اگه بخواد دیوریشن اینا رو تغییر بدید که به صورت پیش‌فرض تایم مشخصی بیاد، چون دیوریشن این با دیوریشن عکسی که وارد میکنید یا هر فایل ثابتی که رو تصویر هستش کلا با اینا برابره، یعنی یه دونه در نظر گرفته میشه که رنگش هم لیبل صورتی میزنه. اگه بخواد اینو تغییرش بدید، بعد بیاید توی تنظیمات، میاد منوی ادیت پرفرنسز، میاد قسمت تایملاین، اینجا که نوشته استیل ایمیج دیفالت دیوریشن که نوشته 5، شما اینو میتونید عدد دلخواه خودتون مثلا 3 ثانیه بذارید. حالا میتونید بر حسب فریم هم بذاریدش. باز یه سری تنظیمات دیگه هم هست که اینا رو بعدا براتون توضیح میدم که مثلا پیش‌فرض ترانزیشن ها با چقدر شروع بشه که وقتی رسیدیم به مبحث ترانزیشن ها اینا رو براتون توضیح میدم. بعد اوکی که بزنید این تغییرات اعمال میشه. تو ورژن قبلی پریمیر شما باید یه بار پریمیر رو میبستید دوباره باز میکردید تا این تغییر اعمال بشه، ولی الان دیگه اوکی بزنید هم اعمال میشه و بکنید من اینو دیلیت میکنم و میخوام تکست جدید ایجاد کنم. کلیک کنم دیگه 3 ثانیه‌ای برای من درست میکنم و دیوریشنش هم که نگاه کنید میبینید که 2.23 نوشته. قبلا 4.23 بود که همون 5 ثانیه میشه، الان شده 2.23. و اینکه دقیق نمی‌نویسه 5، ممکنه برای یه دب بنویسه 5 ثانیه مثلا فیکس یا 3 ثانیه فیکس. این به خاطر فریم ریت من تو تنظیمات سکانس هم هست که 23.976 که این عدد رو میندازه. اگر شما مثلا فریم ریت 30 داشته باشید دقیقاً براتون 5 ثانیه میندازه. خب ما اومدیم کلیک کردیم، حالا میخوام یه متن رو اضافه کنیم. من میام یه متن فارسی میزنم. خب یه کنترل آ میگیرم، کلش رو انتخاب میکنم، بعد میام این قسمت افکت کنترل، اینجا ببینید یه لایه تکست ساخته شده. این لایه‌ای که اینجا میبینید میتونه شامل چندین متن دیگه هم باشه، یعنی شما در حالتی که این انتخاب شده اگر اینجا هم کلیک کنید میتونید یه متن دیگه تایپ کنید و اینجا لیست میشه. اگر بخواید توی یه لایه جدا باشه، یعنی مثل این یکی دیگه اینجا ساخته بشه یا بیاد مثلا پایینش یکی دیگه بسازید، شما باید این از حالت انتخاب در بیارید و یه جای خالی کلیک کنید و بعد این کلیک رو اینجا بزنید و شروع کنید به تایپ کردن. وگرنه همه این متنایی که روی این صفحه اضافه میکنید و در قالب این یک لایه در نظر میگیره و هر کدوم اینا خودش یک کنترل مشخصی داره که میتونید جداگانه تنظیم کنید، کی فریم بزنید و خیلی کارا میتونید روش انجام بدید. خب الان ما میایم فعلا این یکی رو ادیت میکنیم. اول از همه فونتش رو انتخاب میکنیم. انواع فونت های مخصوص هست، میتونید هر فونتی که دوست داشتید، از فونت های قدیمی گرفته تا جدید، مثل ایران سنس های جدید که اومده، اگر لایسنسش رو گرفتید میتونید
استفاده کنید. حتی اینا ورژن قبلیش مثل اینکه لایسنس رایگان دارن، میتونید از ورژن‌های قدیمیشون هم استفاده کنید. حتی یه سری باگ داره که تو جدیدا برطرف کرده، ولی خب بازم کارتون رو راه میندازه. اندازه‌شو خیلی بزرگه، من یه خورده کوتاه‌ترش میکنم، یه خورده کوچیک‌تر، مثلا به اندازه‌ای که نیازمه دیگه. میخوام ببینم رو تصویرم چه شکلی میشه. حالا اینکه کارم راحت‌تر بشه روی این علامت موس کلیک میکنم که دیگه نمیخوام ادیت کنم، اینو جابجا میکنم، جایی که میخوام نوشتم رو تصویرم بیاد میذارمش و حالا شروع میکنم به بقیه تنظیمات. اینا رو خب اگر یکم با ورد کار کرده باشه دیگه این قاعده ها رو باید بشناسید که ترازبندی ها به چه شکلی. برای متون انگلیسی از اینجا میاد، متون فارسی شما باید از راست به چپ بذارید. اگر این کارا رو انجام ندید و این جهت نوشتن متن رو انجام ندید که ما اینو قشنگ بذاریم این وسط، بذاریم اینو به سمت راست بذارم، متاسفانه چند باری جابجا میشه. خب عددهایی که وارد متن میکنید یا مثلا انگلیسی مینویسید متنتون جابجا میشه، مثلا عدد میره اول متن یا آخر متن، جایی که میخواید نمیافته. به خاطر اینه که شما باید جهت نوشتن متن رو اگر فارسی مینویسید از این سمت بزنید و ترازبندیتون هم باز به همین شکل بذارید. این چند تایی هم که میبینید خاموشه به خاطر اینه که ما با یک کلیک متنمون رو نوشتیم. حالا اگه بخواید این گزینه‌های جاستیفای هم روشن بشه، مثلا چند خط بنویسید که همشون ترازبندی بشن توی میزان مشخصی، شما باید درگ کنید. مثلا من متن دومم تو قالب همین یکی میخوام درست کنم، همون چیزی که براتون توضیح دادم. اینجوری فکر کنید متن من خیلی زیادتره. خب ببینید یه دونه لایه دیگه تو همین کار برام از ساخت. اگر من بیام اینجا که خالی کلیک کنم و دوباره کلیک کنم یه لایه دیگه برای من میسازم و میره توی یه لایه دیگه. پس حواستون باشه اگر میخواید چندین لایه داشته باشید که راحت‌تر کنترلش کنید، ترانزیشن مثلا بدید، باید جداگانه کلیک کنید، یعنی در حالت انتخاب نباشه. وقتی هم موستون میبرید اینجا این علامت ظاهر نشه، چون دوباره میاد این انتخاب میکنه. یه جای خالی یه کلیک میزنید یه لایه دیگه براتون توی یک لاین جدایی براتون میسازه. پس به این مسئله خوب دقت کنید که اشتباه نشه و متناتون قاطی پاتی نشه. خب اینجا آمد یه دونه لایه دیگه برای من درست کرد این قسمت. وقتی کلیک کنم اینجا آماده میشه. حالا من میتونم یه متنی رو اضافه کنم. خب من متنم رو اضافه کردم، تایپ کردم، الان میام. خب خیلی زیاد شده، الان میام اندازه‌اش رو تعیین میکنم. اینجا میشه. این یکی رو نزدیک بود اشتباها برم سراغ یه متن دیگه. این مسئله رو دقت کنید. الان ببین این گزینه‌ها دیگه روشن شدن. خب اندازم خیلی بزرگه، مثلا میذارم 25 به فرض. با این قسمت میتونم اینو کوچیک کنم. اینجا این ترانسفورم برای اندازه متنتونه. این دیگه اندازه کشیدن متن نیست که بکشیدش و بزرگش کنید، بلکه فضای متنتون رو تغییر میده. مثلا اندازه لایناتون تغییر میکنه که هر خطی چقدر باشه. الان اینجا ببینید که افتادن آخر. اگر من بیام روی این کلیک کنم جهت متن من دیگه از سمت راست میشه و درست میشه. حالا اگه بخوام خطام یه اندازه باشه، اگر همشون رو یه اندازه کنم که میبینید خط آخری مدار کشیده میشه، برای اینکه خط آخر درست بیفته اینو میذارم روی جاستیفی لو. خب حالا اینجا ببینید که یه فاصله بین اینها افتاده. این به خاطر یه باگ پریمیر هست تو فونت‌های فارسیه که البته من حدس میزنم به خاطر یه سری از فونت‌های آپدیت نشده است که این اتفاق افتاده تو نسخه‌های آپدیت جدید پریمیر. تا جایی که میدونم این مسئله برطرف شده، چون الان بعد از مدت‌ها باش برخورد کردم که دیدم این فاصله ها رو انداخته، ولی تا جایی که میدونم این قضیه برطرف شده و فکر میکنم پریمیر من هنوز اون باگ رو داره، چون قبلا برطرف شده بود الان دوباره برگشته، انگار که دو نسخه به عقب برگشته. اگر از آخرین نسخه استفاده کنید بر نخواهید خورد. خب این قسمت هم که میبینید وسط زدن متن که بر حسب کادری که حالا شما تعیین میکنید همیشه متن رو وسط در نظر میگیره یا میاره پایین اون کادری که درست کردید براتون میذاره، که حالا خیلی مهم نیست که کجا استفادهش میکنید. این کادر خیلی چیز مهمی نیست که بخواید خودتون رو درگیرش کنید یا
اینکه ببین اصلا دیده نمیشن توی تصویر. شما فقط کافیه متنتون رو هر جایی از تصویر که نیاز دارید بذارید، هیچ مشکلی نداره. این گزینه هم که میبینید متن رو، یعنی فاصله حروف رو زیاد و کم میکنه، ولی روی فاصله ها تأثیرش رو میذاره و تو حروف انگلیسی خیلی جذابه. تو حروف فارسی اصلا جذابیتی نداره و بهتره که همون صفر بذاریدش. این گزینه‌های دیگه هم که خودتون امتحان کنید میبینید که فاصله خطوط رو تعیین میکنن. میتونید فاصله ها رو بیشتر کنید، مثلا من میذارم 25. میبینید فاصله بین لاین ها رو تغییر میده. این یکی هم که امتحانش کنید میبینید که کل متن رو از محلی که هست جابجا میکنه. بقیه گزینه‌ها رو هم یکی که خودتون امتحان کنید. یه سریاشون رو براتون توضیح میدم، مثلا مثل این تی که بولدتر میکنه نسبت به همین بولدی که اینجا دارید، یعنی یک شماره باز متن رو بزرگتر میکنه. این یکی تی کپیتاله که تو انگلیسی کاربرد داره. این ایتالیکه که متن رو یه خورده کج میکنه. اینجا تو انگلیسی بهش میگن all caps، یعنی هرچی شما تایپ کردید و تمام حروفتون رو تبدیل به حروف بزرگ میکنه. اینم برای نوشتن توان و ایندکس و اینجور چیزاست. خودتون میتونید امتحانشون کنید ببینید چجور کار میکنه. خب قسمت مهم بعدی که باش سر و کار داریم یکیش اینه، این رنگ هاست. حالا من رنگ ها رو میخوام از این قسمت درام رنگاشو روی این پایینی براتون توضیح بدم. یه سری رنگ‌های معروفی که می‌بینید تو خیلی جاها هست، مثلا خیلی استفاده میکنن، مثلا رنگ نارنجی میذارن رو متن شما. بعد استروک میشه خط دورش. می‌بینید الان سفید زده با اندازه 4 تا. خیلی هم شاید دیده باشید مشکی میذارن. این کار خوانایی متن رو بیشتر میکنه و اینم جای استروکه. میگه دورش باشه، داخلش باشه. حالا اگه بخواید داخلش رو ببینید باید یه خورده ضخامتش رو کم کنید. میبینید لاین رو اوورد داخلش روی نارنجی انداخت. من فعلا رو همون 4 میذارم، میندازمش اونجا. سنتر هم که بخشش داخل بخشش بیرونه. این دیگه سلیقه شماست. معمولا دورش خیلی جذاب‌تره. گزینه بعدی بک‌گراند. شما بک‌گراند متنتون رو که میذارید یه سری گزینه‌های دیگه بهتون میده. یکیش اوپاسیتیه که شفافیتش رو تعیین میکنید. خود رنگش هست که مثلا من میخوام خیلی سیاهش کنم، حالا استروک رو برمیدارم اینجا. بعد گسترش رو بیشتر میکنم، میخوام این کمی بزرگتر بشه و دورش هم میخوام گرد کنم یه خورده. حالا بر حسب سلیقه اگر جای خالی کلیک کنم ببینید اینجوری میشه. بعد شما میتونید با همین کار کلی متن قشنگ به کارتون اضافه کنید. اوپاسیتیشو اگر بخواید خیلی هم زیادش کنید، اینجوری خوانایی متنتون هم میره بالا. قطعا هم زیاد دیدید خیلی از کارا با همین درست میکنن. حالا فکر کنید ما بک‌گراند رو نخواستیم، غیر فعالش میکنیم. حالا میخوام برای شادو بزنم. شادو هم همون سایه است در کنار استروک، خیلی متن جذابتری میده. اولا رنگش رو تعیین میکنم، میخوام مشکی خالص باشه. بعد اوپاسیتیش هم شفافیتش رو تغییر میدم کمی تیره تر بشه. جهتش هم با همه میتونید تعیین کنید که این میشه جهت نور، یعنی سایه‌تون اگه بذارید اینجا بیفته یعنی نور داره از این سمت میزنه، سایه میفته اینجا. این در از جهت نور رو یا جهت خود سایه. تو بعضی از ابزارا جهت نور رو میزنه که شما برعکسش میشه جهت سایه. این خودش اومده جهت سایه رو بهتون میگه که دیگه راحت باشید که بدونید کجا میخوره. معمولا این قسمت 130 درجه 140 درجه حدودا میذاره. بعد فاصله سایه است نسبت به متن، میتونید بیشتر و کمترش کنید یا اصلا چسبیده به خود متن باشه، انگار که رو دیوار یه ذره برجستگی است. اینم میزان پخش شدنشه که چقدر سایه‌تون بزرگ باشه، گسترش چقدر باشه. با اینم میتونید تنظیم کنید و نرمی سایه‌تون هم میتونید تعیین کنید. اگه میخواید خیلی نرمش کنید که ببینید، اگر خیلی سختش کنید تیز میشه لبه‌هاش. اگر خواستید میتونید یه مقدار نرم بذاریدش.
این دیگه سلیقه‌ای شماست و اون نیازتونه که دقیقا دنبال چه چیزی هستی، میاد اون رو تنظیمش میکنید. خب قسمت مهم بعدیش این قسمته که شما میتونید موشن کنید متنتون رو. یعنی چی؟ میاد برای پوزیشنش مثلا کلید میزنید، میخوام از بیرون بیاد داخل. خب کلید اول رو میزنم، میگم جامو خب از همون اول تعیین کردم اینجا باشه، خب نمیخوام دیگه این رو به هم بزنم، میام به اندازه 1-2 ثانیه میام جلو و کلید بعدی رو میزنم. خب حالا برمیگردم کلید قبلی با همین فلشه، حالا متن رو میبرم بیرون. مثلا میخوام بره از محور X بره بیرون از اینجا به فرض. این میشه پوزیشن. حالا کلیک کنیم پلی کنیم، میبینید به این شکل وارد میشه. یعنی شما میتونید برای متنتونم کی فریم بزنید. حالا اگه بخواید خیلی نرم وارد بشه بد نیست اینم بدونید که اگر روی این کلید کلیک کنید بیاد سراغ این گزینه اینجا ایز این، یعنی ورود کلید ما از سمت چپ نرم باشه. یعنی از اینجا که وارد میشه ایز این، یعنی ورودش به سمت کلید که میره از اینجا وارد میشه نرم وارد بشه. میبینید آروم وایساد دیگه، یهو وای نستاد. اگر ایز اوت بزنید که میشه خروجش، یعنی بعد از اینکه این نوار از اینجا حرکت میکنه میره بیرون، یعنی خروجش رو نرم براتون انجام بده، تو بهش میگن ایز اوت. پس کلیداتون هم میتونید به همین شکل ویرایش کنید. این قاعده که گفتم برای همه جا هست، هر جا کلید میزنید میتونید با یه راست کلیک توی این گزینه تعیینش کنید که کجا میره. بعد خودش اون چیزی که تبدیل میشه، حالا ایز اینو که میزنید میشه بزیر، که بزیر مثلا شکل‌های دیگه هم داره، ایز اوت هم داره، ایز این ایز اوت هم داره، کلا بهش میگن ایز ایز که ورود و خروجش نرمه. به خاطر همین کلا در این تو این حالا در نظرش میگیره با این اسم، ولی تو اینجا میتونید نوعش رو تعیین کنید. گزینه دیگه که میتونید ازش استفاده کنید اسکیل، میتونید برای اسکیلتون هم کلید بزنید. مثلا میخوام از اینجا متن بزرگ بشه، تو این ثانیه که میرسه تا اینجا متنمو بزرگ کنم. خب بزرگ که میشه میاد این طرفی خورده متن به هم میریزه، پس بعد پوزیشنش هم درست کنم. پس برمیگردم کلید اول اسکیل همون بالاش یه دونه کلید میزنم، چون کلید قبلی ایز بوده، دومی هم متعاقبا ایز میزنه یعنی نرمش میکنه. اینم میزنم یه کلید جایی که تموم میشه. مثلا حالا میخوام بگم پایان زومی که کرده بزرگ شده بیاد وسط بمونه، یهو نره گوشه. پس برای هر دوتاش باید بزنم. برای اینکه بهتری کلیدا رو ببینید و اینو یکم بزرگتر کنم. میبینید کلید دومی که اینجا خورد، وقتی بعدش کلید بزنید دیگه کلیدهای بعدی هم به صورت نرم خورده میشن، مگر اینکه خودتون اونو بردارید مثلا روش راست کلیک کنید بذاریدش روی لینیر که میشه این حالت. چون ما اینجا پوزیشنمون خیلی مهم نیست و تغییری نمیکنه، کلا میذارمش روی لینیر، ولی میتونید اسکیلتون رو نرم کنید. الان پلی میکنم میبینید سریع زوم کرد. خب حالا برای اینکه نرم بشه میام اینو یه راست کلیک ایز این میزنم، یهو شروع میکنه بزرگ شدن. خب حالا این جهتش هم که میبینید یه کمی میپیچه، اینو بعدا براتون توضیح میدم. قسمتی که خواستیم کلیدا رو مفصل‌تر توضیح بدیم این قضیه رو براتون میگم تو موشن زدن ها. چون باید روش کلیک کنید و اون حالت موشنش رو یه دسته ای داره، اون بعد دسته رو اصلاح کنید که باز راه های دیگه هم داره. این اتفاق تو افتر افکت هم خیلی میفته که اکثرا حالا هر کس با یه روشی حلش میکنه، اونجا هم یه راه حلایی داره که خیلی سریعتر میشه حلش. یعنی بعدا براتون میگم چیکارش کنید. ما چون اینجا چند تا کلید زدیم باعث شده این قضیه پیش بیاد، اگر یک کلیک پشت سر هم بزنید یه اتفاق نمیافته. اینجا رو ببینید
شروعمونم خیلی یهویی شد، یعنی یهو زوم کرد. خب ورودمونم میخوایم نرم کنیم، پس میام ایز اوتو میزنیم، یعنی کلیدمون از خروجش از اینجا که حرکت میکنه نرم بره بیرون. اینجوری میشه. شروعش هم نرم بود، یهو شروع نکرد مثل قبلی. یه لحظه مکس آروم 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 یک کمی زوم میکنه تا چند فریم، تو مثلا 3-4 تا، بعد شروع میکنه بزرگ شدن و آخرش هم که میرسه باز در اون 3-4 فریم آخر که حتی اگه از تایمتون رو بیشتر کنید باز اون زمانه کم بهتر میشه دیده شدنش. میبینید آروم تر دیگه وایساد و خیلی جذاب تر شد. اون بستگی داره به تایمی که براش تعریف میکنید که چه شکلی کارتون رو انجام بده. گزینه‌های بعدی هم میتونید براشون کلیک بزنید. روتیشن چرخش، اوپاسیتی هم میزان شفافیت کلیشه، یعنی اونجا شما برای سایه شفافیت تعریف میکردید، برای استروک نه ببخشید برای بک‌گراند تعریف میکردید شفافیت. اینجا برای کل متن، چه این متن اصلی چه سایش، همش با هم دیگه اینجا میتونید براش اوپاسیتی بزنید. یه قسمت دیگه باز موشن داره که این برای کل این لایه است، این موشن برای کلشه، میتونه شامل این یکی هم باشه که یه لایه دیگه داخلش هست، شامل کلشون میشه. شما ببینید اینو که میزنن دیگه همشون با هم دیگه حرکت میکنن، پس اینجا این شامل همشون میشه. این کلید ریستشه، اینا که میبینید همه کلیدای ریستن که اگر اشتباه کردید میتونید برش گردون سر جاش. این برای همشون هم میتونید موشن بزنید، اوپاسیتی بزنید، یا اون آنکور پوینتشون رو میتونید تغییر بدید که مرکز ثقلشون حساب میشه. این قسمت مرکز ثقلشه که میتونید جابجاش کنید. مثلا اگر روتیشن بزنید ببینید بر حسب این قسمت تغییر میکنه. اگه وسط بذارمش، روتیشن که بزنم روی وسط حرکت میکنه. این آنکور پوینتش هم برای همونه که میتونید برای همشون حالا فرض تغییرش بدیم. خب این بخش اول متنی بود که ما میخواستیم اضافه کنیم. ادیت کردن اون متن به این شکله. شما با همین کارم میتونید زیرنویس هم انجام بدید. زیرنویسش خیلی راحت‌تر. الان یه نمونهشو براتون میزنم که اگر خواستید با این کارم مثلا وارد بخش کپشن نشید و ادیت های کپشن شاید براتون کمی سخت باشه، بخواید 10 کلمه رو زیرنویس خوشگل بندازید، زیرنویس ادیت شده مثل این بندازید. اگر از این آموزش راضی بودید حتما لایک کنید و برای دوستان تدوینگر، ادیتور یا هر کسی که به این آموزش ها ممکنه نیاز داشته باشه بفرستید و اگر کانال رو سابسکرایب نکردید حتما سابسکرایب کنید و علامت زنگوله رو بزنید تا به محض انتشار ویدیو جدید نوتیفش براتون بیاد. و هر سوالی هم که داشتید در قسمت کامنت ها حتما بپرسید. در اولین فرصت بهتون جواب کاملی خواهم داد.